سلام به شما همراهان عزیز. امروز میخوایم یه نگاه عمیق‌تر بندازیم به یه مفهوم خیلی کلیدی توی عرفان. بله، بحث وحدت وجود و اینکه چرا این ایده انقدر با نهادهای رسمی مذهبی، حالا چه یهودیت، چه مسیحیت، چه اسلام، چالش داشته همیشه. دقیقاً. مطالبی که بررسی میکنیم بیشتر بر اساس دیدگاه‌هاییه که توی قسمت 15 پادکست ریستارت اومد. آره، و خب هدفمون اینجا جانبداری نیست اصلاً. فقط میخوایم شما رو با اصل استدلال‌های دو طرف این بحث تاریخی آشنا کنیم. و اینکه این دعوا یعنی تنش بین عارف که میگه من حقیقت رو مستقیم تجربه میکنم و عالم دینی که به متن و سنت پایبنده چیز جدیدی نیست، درسته؟ اصلاً هزاران سال قدمت داره، قبل اسلام هم بوده. ببینید توی همین منبع به سقراط، افلاطون، مولوی، عطار، حتی شکسپیر و نیچه اشاره میکنه. عجب، یعنی این یه درگیری فکری خیلی قدیمیه. همینطوره. و انگار هرچی دینها سازمانی یافته تر شدن، این تقابل شدیدتر شده. معمولاً هم حکومت‌ها و روحانیت رسمی خب کنار هم بودن علیه این نگاه عرفانی. خب بیایم سراغ اصل مفهوم وحدت وجود. خیلی ساده بخوایم بگیم چی میگه این دیدگاه؟ خیلی خلاصه و سادهش اینه که ته تهش فقط یه وجود حقیقی هست، اونم خداست. و همه این عالم و کهکشان و ما و شما چی؟ همه اینها میشن جلوه، تجلی یا به نوعی سایه اون وجود واحد. یه جورایی موجهای روی اقیانوس وجود حق. آها، خب همینجا اختلاف شروع میشه دیگه. دقیقاً. گیر کار همینجاست و همین باور به یگانگی باعث شده بعضی عرفا حرفایی بزنن که خب برای خیلیا سنگین بوده. مثلا جمله سبحانی ما اعظم شأنی. یعنی چی؟ یعنی پاک و منزهم من، چقدر شأن من بزرگه. یا اون یکی معروفتر، لیس فی جبتی سوی الله، که یعنی توی این لباس من جز خدا کسی نیست. بله. و نکته مهم اینه که منبع تأکید داره این مدل حرفا فقط مال یکی دو نفر نیست. تو طول تاریخ از سقراط و مسیح بگیر تا مولوی، خیلیا بودن که از این من متصل به حقیقت و قدرتش گفتن. خیلی جالبه. یه بخش دیگه که توی این تحلیل خیلی روش تأکید شده، انتقاد به شهادت دادن توی نماز ما مسلماناست. آها، اون قسمت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدن رسول الله. بله، سوال اینه که وقتی شما چیزی رو ندیدی چطور بهش شهادت میدی؟ شهادت یعنی گواهی دادن به چیزی که دیدی دیگه، نه؟ دقیقاً. این رو میذاره کنار ادعای عارف که میگه من دیدم. مثل اون بیت معروف حافظ که میگه دوش دیدم که ملائک در میخانه زدن. عارف مدعی دیدنه. پس اون شهادت بدون دیدن چی میشه؟ خب این دیدگاه خیلی صریح میگه که عبادت بدون اجازه انسان کامل، اون راهنمای معنوی که خودش دیده و میتونه راه رو نشون بده، یه جورایی گناهه. انگار داری شهادت دروغ میدی تو دادگاه. عجب نگاهیه. برای روشن شدن این بحث به یه داستان از عطار هم اشاره شده، داستان شبلی و حلاج. آره، اونم خیلی جالبه. خلاصش اینه که حلاج از یه مجلسی که شبلی داشته بلند بلند یا الله میگفته. پا میشه میره بیرون. چرا؟ میاد بیرون، ازش میپرسن چرا رفتی؟ میگه ببین، اگه خدا رو حاضر میبینی اینجوری اسم کوچیکشو داد زدن بیادبیه. اگرم حاضر نمیبینیش داری پشت سرش حرف میزنی، یعنی غیبتشو میکنی. وای، چه نتیجه گیری. بله، و نتیجه‌ای که این منبع میگیره اینه که پس اکثر آدما چون خدا رو به اون معنای عرفانی نمیبینن، دائما دارن از خدا غیبت میکنن. خیلی تکون دهنده است اگه آدم بهش فکر کنه. کاملا. حالا این بحث دیدن و تجربه مستقیم رو میبره سراغ شعر معروف حاتف اصفهانی، همون ترجیح بند معروف. آها، که میره تو دیر مغان و شراب معرفت می‌نوشه. دقیقاً. یه مسلمانی که میره معبد زرتشتی، نور حق رو میبینه، از دست پیر مغان شرابی میگیره که نماد معرفته و بعدش دیگه نه کفر براش میمونه نه ایمان ظاهری و تمام وجودش یه چیز میگه، درس که یکیست و هیچ نیست جز او وحده لا اله الا هو. تفسیر عرفانی که اینجا ارائه میشه چیه؟ میگه اون شراب همون آگاهی و معرفتیه که این دوگانگی‌های ظاهری مثل کفر و ایمان رو از بین میبره، میرسونتت به وحدت. و مثال گیاهان رو هم میزنه. آره،
میگه نبین چطور گل و خار، سیب و گلابی همه از یه آب و خاک تغذیه میکنن ولی متفاوتن. این به خاطر تخم و استعداد ذاتیشونه. اینم تمثیلیه برای راههای رسیدن به خدا که به تعداد آدم‌ها راه هست. دقیقاً همون حرف حلاج و هر کسی باید از راه مخصوص خودش بره که راهنماش همون انسان کامله. و یه نکته دیگه هم تاکید میکنه روی تفاوت واحدیت و احدیت. یعنی چی؟ واحد یعنی یکی بودن عددی مثل یک سیب، ولی احد یعنی یکتایی مطلق، بیمانند، تجزیه ناپذیر. میگه منظور عرفا از وحدت وجود این احدیته، نه صرفاً یکی بودن. بهش فهمیدم. خب این بحثا ما رو میرسونه به اون تقابل اصلی که منبع مطرح میکنه، کثرت وجود در مقابل وحدت وجود. بله. نگاه کثرتگرا که به ادیان رسمی نسبت داده میشه میگه خب خدا هست ولی چیزای دیگه هم به نوعی وجود مستقل دارن. شیطان هست در مقابل خدا، خیر هست، شر هست و این دوگانه‌ای باعث میشه نیاز به واسطه یعنی روحانی، مناسک خاص، حتی پرداخت‌های مالی مثل خمس و زکات توجیه پیدا کنه. درسته؟ دقیقاً، چون یه جورایی بین تو و خدا فاصله هست، نیاز به پل و راهنما و دستورالعمل‌های ثابت داری. اما تو نگاه وحدت وجودی که این تحلیل میگه، همه چیز، تاکید میکنم همه چیز، جلوه همون یک حقیقته. حتی شیطان؟ یعنی شر هم از خداست؟ ببینید، این نگاه میگه بله، شیطان هم تجلی از خداست. اینجاست که اون دوگانگی خیر و شر به کل زیر سوال میره. حتی اون سوال معروف از قول شیطان مطرح میشه که اگه من آدم رو گول زدم، کی منو گول زد؟ که خب کل ایده شیطان به عنوان یه قدرت مستقل شر رو به چالش میکشه. همینطوره. و وقتی همه چیز جلوه خداست، دیگه اون نیاز به واسطه سنتی هم خیلی کمرنگ میشه. راه میشه درونی و مستقیم. خب فکر میکنم تونستیم یه تصویر کلی از این بحث پیچیده ارائه بدیم. جمع‌بندی کنیم، این کاواش ما بر اساس اون منبع مشخص نشون داد که یه شکاف عمیق هست بین نگاه وحدتگرای عرفانی که دنبال تجربه مستقیم است و نگاه کثرتگرای ادیان رسمی که بیشتر مناسک محوره. بله. و شاید یه سوال خوب برای فکر کردن شما این باشه: اگه واقعاً اونطور که این دیدگاه عرفانی میگه راه رسیدن به حقیقت برای هر کسی فرق میکنه و باید دید و تجربه کردن و اون وقت جایگاه مناسک دینی یکسان برای همه در برابر جستجوی شخصی و درونی شما برای حقیقت کجا قرار میگیره؟ سوال خیلی خوبیه برای به پایان بردن این بحث. ممنون از شما که تا اینجا با ما بودید.